سلام علیکم و رحمت الله وبرکاته. معلم جان علیکم عزیز، السلام و رحمت الله الله وبرکاته. جزای خیر که از بسیار چیزها را مختص داده. سلامت سوال باشد من خواهر. همین است که شبهی که نماز را از روی تنبلی میخواند، لیکن به قرآن و طبق سنت قرآن عمل نمی کند، حدیث ها را مثلا گیریم سوره ها را گوش نمی کند، عمل نمی کند، رشک نمی کند، همه ها سنی چه خیلی میشه؟ چی میشه؟ بعد زندگیتون درست است، شوهرتون آدمی نمازخوان است، مسلمان است، اما اهل تقوا نیست. تقوا را در قلب او جا کردن وظیفه شما نیست. او عرق نمیخورد، او زنا نمیکند، دزدی نمیکند، حرام نمیخورد، فقط همین است که اهل تقوا نیست. همان گونه که اهل تقوا باید مثلا پایبندی عمل صالح باشند، او نیست. زندگیتون حلال است، زندگی رو دوام دهید. برای این کارش او جواب میده، شما جوابگر نیستید. به این شما پرسیده نمیشوید که شوهر شما سوره گوش میکرد، گوش نمیکرد. یعنی این گونه زندگی یگان خیلی زندگی چی ندارد. خواهر ما تقوا رو در قلب کسی جا کرده نمیتوانیم. اگر گفتیم شوهر بی نماز است، عرق خور است، زناگر است، مسئله دیگر است. نه، شوهر اهل نماز است و فقط در مسئله تقوا چه خیلی که من میخواهم نیست، این در دست من نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم خویش تبار خودشون رو نتونستن هدایت کنن، ما چگونه میتوانیم؟